سر کوچک و گردن کوتاه، صورت پهن و فرم چشم‌های متفاوت و زبانی بزرگتر از حالت عادی. اما این تفاوت‌ها تنها محدود به قیافه نیست. دستان و انگشتان کوچک هستند و عضلات قدرت کافی برای راحت به دست گرفتن اجسام ندارند و در آینده خطر بروز برخی بیماری‌های قلبی و مغزی در او بیشتر خواهد بود. از نظر ذهنی نیز نسبت به همسن‌های خود همیشه ضعیف‌تر است. او برای رفع نیازهای روزانه زندگی نیاز به کمک دارد و همواره تحت نظر گروهی از متخصصین مختلف از هر بچه‌ای بیشتر به مراقبت و توجه نیاز خواهد داشت. در واقع به وجود مجموعه علائم ذکر شده در یک فرد سندرم داون گفته می شود و سالانه هزاران جنین و نوزاد با این اختلال تشخیص داده می شوند. سندرم داون تنها یک اختلال از میان صدها بیماری دسته‌بندی شده در گروه ناهنجاری‌های مادرزادی است. این اختلالات در طول دوران رشد جنین درون رحم مادر ایجاد می‌شوند. بنابراین جنین پیش از تولد یا هنگام تولد مبتلا به این ناهنجاری هاست. برخلاف چیزی که از ظاهر کلمه به نظر می‌رسد، علت ایجاد این دست از اختلالات لزوماً خود مادر نیست، بلکه عوامل ژنتیکی و محیطی متفاوتی دخیل هستند. از این رو برای رفع کجتابی کلمه متخصصین اصطلاح ناهنجاری‌های سرشتی را مناسب‌تر می‌دانند. گروهی از این ناهنجاری‌ها پیش از تولد، گروهی هنگام تولد و برخی مانند اختلالات شنیداری در دوران کودکی تشخیص داده می‌شوند. ارگان‌های مختلفی مانند مغز، عضلات، چشم، گوش، قلب و هر ارگان دیگری که فکرش را بکنید در این اختلالات درگیر می‌شوند. گروهی از این بیماری‌ها نیاز به درمان خاصی ندارند و به سلامت عمومی فرد آسیبی نمیزنند. هتروکرومیا به تفاوت در رنگ چشم یک فرد گفته می شود. هتروکرومیا در اکثر موارد منشأ ژنتیکی دارد که در این حالت کودکان متولد شده با این وضعیت رنگ چشمان متفاوتی خواهند داشت. در هتروکرومیای مرکزی در عنبیه یک چشم دو رنگ متفاوت خواهیم دید. معمولاً حلقه بیرونی عنبیه یک رنگ و حلقه داخلی آن رنگ دیگری است. در هتروکرومیای کامل نیز افراد دارای این وضعیت دو رنگ چشم متفاوت دارند. به عنوان مثال یک چشم آبی و یک چشم قهوه‌ای داشته باشند. تحقیقات نشان می‌دهد اکثر موارد هتروکرومی در انسان‌ها خوشخیم هستند و هیچ گونه اختلال اساسی ایجاد نمی‌کنند. اما در مقابل گروهی از ناهنجاری‌های مادرزادی اختلالات و نارسایی‌های شدیدتری را موجب می‌شوند که نیاز به درمان دارویی یا حتی جراحی دارند. حتی برخی از موارد درمانپذیر نبوده و تا آخر عمر زندگی فرد را تحت تاثیر قرار می‌دهند. در موارد بسیار شدید این اختلالات موجب سقط و یا مرگ نوزاد می‌شوند. اغلب ناهنجاری‌های قلبی، اسکلتی و سندرم داون در این دسته قرار می‌گیرند. برای کمک به کودکان مبتلا به سندرم داون از کاردرمانی استفاده می‌شود. هدف از این درمان بهبود حواس حرکتی و افزایش مهارت‌های گفتاری، اجتماعی و مراقبت از خود است. بازی با پازل جهت بهبود مهارت‌های بینایی و هماهنگی هرچه بیشتر دستان و چشم‌ها، استفاده از اسباب بازی‌های مختلف برای بهبود هماهنگی عضلات جهت کمک به یادگیری انجام کارهای شخصی مثل غذا خوردن، لباس پوشیدن و نوشتن از جمله مواردی است که در طی کاردرمانی انجام می‌شود. سندرم داون شایع‌ترین اختلال کروموزومی بوده و احتمال وقوع آن 1 در هر 800 تولد زنده است. سندرم داون حدود 1/3 از تمام معضلات متوسط و شدید ذهنی کودکان در مدرسه را تشکیل می‌دهد. شیوع این اختلال در سراسر جهان به دلیل افزایش طول عمر در چند دهه گذشته افزایش یافته است. آنچه بیان شد صرفاً در مورد سندرم داون بود، اما در مورد سایر ناهنجاری‌های مادرزادی اوضاع کمی متفاوت است. وقوع بیماری‌های مادرزادی در جاهای مختلف دنیا متفاوت است. به طور کلی بین 1 تا 6% تولدها دارای ناهنجاری‌های مادرزادی هستند. منتها این ناهنجاری مادرزادی از نوع اصطلاحاً گفته میشه که ماژوره، یعنی به صورت عمده هست و مشخصاً نیاز به مداخله بالینی داره.
ما یه دسته از بیماری‌های مادرزادی هم داریم که اینها رو اصطلاحاً بهش میگیم ناهنجاری مادرزادی مینور یا جزئی. اینها وجود دارن، منتها این بیماری‌ها تأثیر عمده‌ای در وضعیت جاری و فعالیت‌های فرد نمیذارن. وقوع اینها حدود 15% در تولدها گزارش شده. وقوع بیماری‌های مادرزادی در همه جای دنیا دیده میشه. این هیچ جامعه‌ای در دنیا نداریم که این بیماری‌ها درش از بین رفته باشه. 1 تا 6% از بیماری‌های مادرزادی در تمام کشورهای دنیا گزارش شده. این 1 تا 6% بیماری‌های مادرزادی ماژور خونده میشن یا بیماری‌هایی که اصطلاحاً ما اونها رو نقایص مادرزادی عمده بهشون میگیم. و بیماری‌های مادرزادی هم داریم گروه دوم که اینها تحت عنوان نقایص مادرزادی مینور یا جزئی خونده میشن که مشخصه خیلی بالینی واضحی که نیاز به مداخله داشته باشه ندارن. اینها وقوعشون تقریباً چیزی در حدود 15% از تولد هست. در ایران بررسی‌های جمعیتی نشون میده که حدود 3 تا 5% از تولدها دارای بیماری‌های مادرزادی هستند و برآوردهای جمعیتی و مدل سازی‌های آماری بر اساس مطالعات خیلی دقیق روی تولدها در سراسر کشور نشون داده که ما هر سال متاسفانه باید گفت بیش از 100,000 مورد بیماری مادرزادی در تولدها داریم که مسئله خیلی قابل توجهیه و سیستم بهداشتی اصولاً بایستی که روی این متمرکز بشه. خب ما با توجه به اینکه بیماری‌های مادرزادی به صورت اجتناب ناپذیر تاکنون اتفاق افتاده، معنیش چیه؟ معنیش اینه که این ناهنجاری‌ها در 70% از موارد قابل پیشگیری هستند، هرچند که بخش عمده‌ای از اونها رو ما نمیتونیم از نظر اتیولوژیک شناسایی بکنیم که چرا اتفاق افتاده. بیماری‌های مادرزادی تقریباً نصفشون دلیل ناشناخته داره. یعنی نمیدونیم که این چرا اتفاق میفته. همه چیز نرمال هست، همه چیز در مادر، در خانواده، در محیط سعی شده کنترل بشه، ولی با وجود این ما میبینیم که یک ناهنجاری مادرزادی اتفاق میفته. منتها با وجود این که نصف یا حدود 50% از دلایل بیماری‌های مادرزادی ناشناخته هست، روش‌هایی داریم که 70% از اینا رو میتونه پیشگیری بکنه با توجه به دستورالعمل‌هایی که سازمان بهداشت جهانی برای پیشگیری سطح اول، یعنی اقداماتی که قبل از وقوع ناهنجاری باعث انجام بگیره توسط مادر، توسط پدر و توسط خانواده و توسط سیستم سلامت، اینها رو ما میتونیم که در 70% موارد پیشگیری بکنیم. یه تعداد از کشورها از بیش از 100 سال پیش، مشخصا مثلا کشورهای اسکاندیناوی، از بیش از 120 سال پیش بیماری‌های مادرزادی و برنامه‌های پیشگیری و کنترل اونها رو شروع کردن و الان به حداقل مقداری که تونستن وقوع اینها رو برسونن تقریباً 1.6% در تولد هست. ما الان در کشورمون همونطور که گفتم حدود 3 تا 5% از تولدها دارای اختلالات و نقایص مادرزادی هستند و اقداماتی که در سالهای اخیر برای کنترل اینها انجام گرفته، امیدواریم که در سالهای آینده بتونیم این 3 تا 5% رو یه مقداری کاهش بدیم. وقوع بیماری‌های مادرزادی در کشورهای مختلف دنیا متفاوت. از 1.5% تولدها وقوع این بیماری‌ها از 1.5% تولدها در کشورهای اسکاندیناوی معمولاً شروع میشه. در کشور ما حدود 3 تا 5% تولد هاست و در بعضی از کشورهای منطقه مثل پاکستان
یک تعدادی از کشورهای حاشیه خلیج فارس تا حدود 14 یا 15% تولدها هم گزارش شده. این پایین بودن با توجه به اقداماتی که در سیستم بهداشتی انجام میدن توسط خانواده ها، پدر، مادر و وزارت بهداشتشون و بالا بودن اون عمدتاً مطالعات نشون داده که به خاطر این هست که در این کشورها ازدواج فامیلی بنا به دلایل فرهنگی زیاده و خب یکی از دلایل وقوع این بیماری‌های مادرزادی هم ازدواج‌های فامیلی هست. ما از نظر پیشگیری سازمان بهداشت جهانی دستورالعمل داره و تعدادی روش‌های پیشگیری سطح اول رو پیشنهاد کرده که یکی از اونها مشخصاً در مورد ناهنجاری‌های لوله عصبی مانند اسپاینا بیفیدا است که علاوه از روش‌های مختلفی که برای پیشگیری از اینها توسط سازمان بهداشت جهانی پیشنهاد شده، مشخصاً مصرف اسید فولیک در دوره پیش از بارداری میتونه وقوع این بیماری‌های مادرزادی لوله عصبی مانند اسپاینا بیفیدا رو کنترل بکنه و مطالعات متعدد نشون داده که نقش مصرف اسید فولیک در دوره پیش از بارداری تا حدود 50% میتونه از وقوع این بیماری‌ها در لوله عصبی جلوگیری بکنه. اسپاینا بیفیدا یا بیرون زدگی نخاع یک ناهنجاری درگیر کننده سیستم عصبی و ستون مهره هاست که درجات مختلفی دارد. در بیماران مبتلا به اسپاینا بیفیدا طیفی از ناهنجاری‌های عملکردی ابتدایی شامل فلج اندام تحتانی و فقدان حس، اختلال عملکرد مثانه و روده و اختلالات عصبی دیده می‌شود. تست‌های خونی، آمنیوسنتز و یا هر دو برای غربالگری اختلالات عصبی می‌توانند مورد استفاده قرار بگیرند. تشخیص قبل از تولد و شروع درمان از روزهای آغازین تولد می‌توانند در کاهش نیاز به مراقبت و کاهش مشکلات ناشی از اسپاینا بیفیدا مؤثر باشند. در ایجاد این بیماری، عوامل ژنتیکی، نژادی و محیطی می‌توانند مؤثر باشند. از میان عوامل محیطی، تغذیه مخصوصاً مصرف اسید فولیک بسیار حائز اهمیت است. در طی مطالعه‌ای که در دهه 80 میلادی صورت گرفت، مشخص شد که اصلاح کمبود اسید فولیک در پیشگیری از اسپاینا بیفیدا نقش مهمی دارد. امروزه مرکز کنترل و پیشگیری از بیماری‌های آمریکا مصرف روزانه 400 میکروگرم اسید فولیک را به تمام زنانی که قصد بارداری دارند توصیه می‌کند. وقوع جهانی متوسط این بیماری یک مورد از هر 1000 تولد زنده است. البته تفاوت‌های جغرافیایی قابل توجهی وجود دارد. در کشورهای توسعه نیافته با سطح سواد پایین این میزان وقوع بیشتر است. اولویت اول و مهم در درمان اسپاینا بیفیدا پیشگیری از ایجاد بیماری در اعصاب و بافت درگیر خواهد بود تا از ایجاد آسیب‌های بیشتر جلوگیری شود. اما هیچ درمانی برای اسپاینا بیفیدا وجود ندارد. بافت عصبی آسیب دیده را نمیتوان ترمیم کرد و عملکرد اعصاب آسیب دیده باز نمیگردد. اغلب محل ناهنجاری در نخاع نشان دهنده نوع ابزار کمکی مورد نیاز خواهد بود. کودکان دچار جراحت در قسمت بالای نخاع فلجی گسترده خواهند داشت و اغلب به یک ویلچر نیاز دارند. در حالی که افراد مبتلا به ناهنجاری در قسمت‌های پایین‌تر ممکن است به استفاده از عصای زیر بغل، آتل‌های پا یا واکر نیاز داشته باشند. درمان مشکلات مثانه و روده نیز معمولاً با فاصله کوتاهی بعد از تولد آغاز می‌شود و ممکن است شامل کاتترگذاری مثانه و رژیم‌های درمانی روده باشد. اما لازم است به یاد داشته باشیم این ناهنجاری قابل پیشگیری است. اسید فولیک که فولاد نیز نامیده می‌شود، ویتامینی مهم در نمو یک جنین سالم است. مصرف این ویتامین بدون رعایت موارد دیگر تضمین کننده سلامت فرزند شما نیست، اما در پیشگیری مؤثر است. با این حال مصرف روزانه 400 میکروگرم از اسید فولیک برای تمام زنانی که در سن باروری قرار دارند توصیه شده است. امروزه مطالعات نشان داده است که اضافه کردن اسید فولیک به رژیم غذایی زنانی که در سن باروری قرار دارند احتمال به دنیا آوردن نوزادی با ناهنجاری عصبی مانند اسپاینا بیفیدا را کاهش می‌دهد. دلایل وقوع بیماری‌های مادرزادی معمولاً به 3 گروه تقسیم میشه. یک گروه از این علل وقوع نقایص مادرزادی رو تحت عنوان دلایل ژنتیکی گفته میشه.
یک گروه دوم از دلایل وقوع بیماری‌های مادرزادی محیطیه. این دلایل محیطی بسیار زیاد هستند، مانند مصرف داروها، عوامل شیمیایی، آلودگی محیط شامل آلودگی هوا، آلودگی آب و مواجهه در معرض اشعه قرار گرفتن در دوره بارداری و غیر اون. منتها تأثیر عوامل ژنتیکی در وقوع بیماری مادرزادی مطالعات نشون داده که حدود 30% و تأثیر عوامل محیطی حدود 20%. گروه سوم از دلایل وقوع این نقایص مادرزادی تأثیر متقابل ژن و محیط هست که تقریباً عمده علتهای مربوط به اتفاق افتادن یکی از نقایص مادرزادی مربوط به یه نحوی تأثیر متقابل محیط و عوامل ژنیه که مجموعه این عوامل ژنتیکی، محیطی یا به اصطلاح تأثیر متقابل این دوتا حدود نصف اتیولوژی یا دلایل اتفاق افتادن بیماری‌های مادرزادی رو همونطور که گفتیم شامل میشه. امروزه اغلب کارهای روزانه به کمک موبایل و اینترنت انجام می شود و قرار نگرفتن در معرض امواج رادیویی ناشی از آنها اجتناب ناپذیر است. اما یکی از دغدغه‌های مادران در دوران بارداری تاثیرات این امواج بر روی جنینشان است. ولی باید بگوییم با وجود اینکه بدن جنین از ما ضعیف‌تر بوده و عوامل خطرناک قبل از بدن مادر جنین را تحت تاثیر قرار می‌دهد، ولی تاکنون طبق مطالعات فراوان انجام شده ارتباطی میان استفاده از موبایل و ایجاد بیماری‌های مادرزادی گزارش نشده است. همچنین طبق اعلام سازمان بهداشت جهانی شواهد کافی مبنی بر ارتباط امواج رادیویی و ناهنجاری‌های مادرزادی وجود ندارد. معمولاً برای پیشگیری از هر بیماری سطوح پیشگیری رو به 3 دسته تقسیم می‌کنن. پیشگیری سطح اول داریم، پیشگیری سطح دوم داریم، پیشگیری سطح سوم داریم. پیشگیری سطح اول به کلیه اقداماتی گفته میشه که قبل از وقوع بیماری‌ها اونها رو جلوگیری میکنه. پیشگیری سطح دوم به کلیه اقداماتی گفته میشه که فرد مبتلا شده و ما برای درمان اون اقدام میکنیم و پیشگیری سطح سوم هم برای به اصطلاح توانبخشی و یا اقداماتی مانند این برای بچه‌ای که مبتلا به بیماری شده و ما میخواییم که از توان باقی موندهش حداکثر استفاده رو بکنه. این اصول پیشگیری اولیه شامل کاهش وزن قبل از اقدام به بارداری هست. اصول خیلی ساده ایه ولی خب بعضیاشون به سادگی قابل انجام نیستن. کاهش وزن قبل از اقدام به بارداری، واکسیناسیون سرخچه به خصوص در سنین باروری هست و تنظیم خانواده هست از نظر کنترل تعداد موالید و اینکه تا حد امکان از ابتلا به هر نوع بیماری عفونی در دوره بارداری جلوگیری بشه. به خصوص بیماری‌های ویروسی در این مورد اهمیت خیلی زیادی داره و باز در دوره بارداری از انجام رادیوگرافی‌های غیر ضروری به خصوص در منطقه شکمی برای یک خانم حامله بایستی که تا حد امکان پیشگیری بشه، جلوگیری بشه. مصرف داروهای غیر ضروری، الکل و سیگار نه فقط در دوره بارداری به خصوص بلکه حتی قبل از اون هم برای یک خانمی که میخواد باردار بشه اصولاً مجاز نیست. مواجهه با مواد شیمیایی که اصطلاحاً تراتوژن خونده میشن این وقوع این بیماری ها رو زیاد میکنه، احتمال و خطر وقوع بیماری های مادرزادی رو زیاد میکنه که به خصوص در دوره بارداری اینها مجاز نیستن. این عوامل شیمیایی تا کنون تحقیقات نشون داده که بیش از 500 نوع انواع اقسام وجود داره که بعضی از اونها در محیط به طور طبیعی وجود داره به صورت آلودگی های مختلف و بعضی از اونها هم توسط خود فرد ممکنه که تحت مواجهه قرار بگیره.
مورد بعدی در اصول پیشگیری اولیه ارائه شده توسط سازمان بهداشت جهانی اینه که تا حد امکان از ازدواج فامیلی بایستی که پیشگیری بشه و این اقدام اگر ضرورت تامی داره که صورت بگیره باید تحت نظر متخصص صورت بگیره و مشاوره ژنتیکی انجام بگیره، ولی توصیه اساسی بر اینه که این ازدواج از نوع فامیلی به خصوص فامیلی به اصطلاح درجه دوم انجام نگیره. مورد بعدی که در اصول ارائه شده توسط سازمان بهداشت جهانی گفته شده امکان قانونی ختم حاملگی در صورتی هست که یک خانمی که باردار هست به وسیله تست‌های تشخیصی به یکی از بیماری‌های مادرزادی در جنینش شناسایی بشه، که در این صورت هم باز گفته شده که امکان قانونی ختم حاملگی فراهم باشه در اون جامعه. و مورد آخر هم در اصولی که سازمان بهداشت جهانی گفته اینه که حاملگی های کمتر از 18 و بالاتر از 35 یا 38 بعضی موارد بهتر هست که صورت نگیره. اینها مواردیه که تحت عنوان پیشگیری سطح اول توسط سازمان بهداشت جهانی ارائه شده. پیشگیری چه از نوع اول، چه از نوع دوم و چه از نوع سوم باشه، اساساً بایستی که قبل از امکان اتفاق افتادن شروع بشه. همونطور که گفتیم پیشگیری 3 سطح داره. پیشگیری در مورد بیماری مادرزادی به خصوص پیشگیری سطح اول داریم، پیشگیری سطح دوم داریم، پیشگیری سطح سوم داریم. پیشگیری سطح اول گفته شد. پیشگیری سطح دوم شامل تمام درمان‌های دارویی برای بیماری‌های مادرزادی، جراحی‌های پیشرفته داخل رحمی هست الان که به اصطلاح وجود داره. در زمانی که یک جنین برای بیماری مادرزادی شناسایی میشه داخل رحم قبل از تولد جراحی‌های انجام میگیره و بچه به صورت سالم متولد میشه. در حال حاضر جراحی‌های داخل شکمی وجود داره که اینها میتونند در زمانی که یه جنین به وسیله تست‌های تشخیصی برای یک بیماری مادرزادی شناسایی شده و تشخیص داده شده با جراحی‌های داخل شکمی مورد به اصطلاح نقص رو اصلاح میکنن و بچه به صورت سالم متولد میشه. در این زمینه حتی الان در سالهای خیلی اخیر روش‌های و تکنیک‌های ژنتیکی وجود داره که با مهندسی ژنتیک بعضی از ژن‌های به عنوان علت‌های ایجاد کننده بیماری مادرزادی رو دستکاری میکنن و نوزاد سالم متولد میشه. یکی دیگه از اقلام پیشگیری سطح دوم امکان ختم حاملگی هست که برای جنین‌هایی که در دوره جنینی برای یکی از بیماری مادرزادی تشخیص داده شده. پیشگیری سطح سوم همونطور که گفتیم به کلی اقداماتی گفته میشه که برای بچه‌ای که متولد شده با یکی از نقایص مادرزادی که معمولا شامل توانبخشی، فیزیوتراپی و یک تعداد از جراحی‌های خاص در مورد ناهنجاری‌های مادرزادی ماژور انجام میگیره. ولی به طور کلی استراتژی تمام پیشگیری‌ها ترجیحاً همیشه توصیه بر این بوده که قبل از لقاح صورت بگیره، قبل از اینکه به اصطلاح لقاح صورت بگیره بهتر ما اقداماتمون رو متمرکز در اون زمان بکنیم. پیشگیری از تولد نوزادانی که مبتلا به نقص طناب نخاعی هستند یا پیشگیری از تولد نوزادانی که مبتلا به تریزومی 21, 13 و 18 هستند به 2 صورت هست: پیشگیری پریموردیال یا ابتدایی و پیشگیری پرایمری یا اولیه. پیشگیری پریموردیال در دوران قبل از بارداری انجام میشه که مادرانی که دارای سابقه تولد نوزادی هستند که دچار نقص طناب نخاعی هست، این مادران براشون قرص‌های اسید فولیک تجویز میشه 3 ماه قبل از بارداری و تا هفته 12 پس از بارداری با دوز 5 میلی گرم روزانه. پیشگیری اولیه یا پیشگیری که در دوران بارداری انجام میشه خودش به چند دسته تقسیم میشه. پیشگیری در 3 ماهه ابتدایی بارداری اینطور هست که مادرانی که از هفته 11 بارداریشون هستش تا پایان هفته 13 وقت دارند که این مادران 2 مارکر خونی
و همزمان یک مارکر سونوگرافی در اینها بررسی بشه. 2 مارکر خونی که در اینها بررسی خواهد شد، مارکر پپ A و مارکر بتا HCG آزاد هست و همزمان مارکر سونوگرافی ناکال ترانسلوسنسی هم در ارزیابی‌های سونوگرافی بررسی خواهد شد. بعد از اون آزمایشگاه با ترکیب جواب این 2 مارکر نتیجه رو به مادران اعلام خواهد کرد و این مادران در 3 دسته کم خطر، با خطر متوسط و با خطر بالا تقسیم بندی میشن. مادرانی که کم خطر هستند با اطمینان 85% میتونن مطمئن باشن که نوزادشون سالم هست. مادرانی که در خطر متوسط هستند مجددا باید آزمایشات تکمیلی انجام بدن و مادرانی که در خطر بالا هستند حتما برای آمنیوسنتز باید ارجاع داده بشند. مادرانی که به هر عنوان نرسیدند به غربالگری هفته 11 الی پایان 13 میتونن از هفته 15 الی 17 بارداری تست کوادر رو انجام بدن. بدین ترتیب که برای این مادران 4 تا مارکر خونی آلفا فتوپروتئین، اینهیبین A، استرادیول غیر کنژوگه و بتا HCG اندازه‌گیری میشه. این مادران به 2 دسته کم خطر و پرخطر تقسیم بندی میشن بر اساس نتایج تست. مادرانی که کم خطر هستند با اطمینان 95% میتونن از سلامت نوزادشون مطمئن باشن و مادرانی که در دسته پرخطر قرار میگیرن باید برای آمنیوسنتز در اسرع وقت ارجاع داده بشن. لازم به ذکر هست تمام مادرانی که سابقه تولد نوزاد سندروم دان رو دارن بدون انجام دادن این آزمایشات و در اسرع وقت باید آمنیوسنتز بشن. ضمن اینکه مادرانی که سنشون بالای 35 سال هست و نتایج سونوگرافی نشون داده که انتی اونها بالای 3.5 میلیمتر هست، اینها هم باید برای آمنیوسنتز ارجاع داده بشن و مادرانی که انتی بالای 4 میلیمتر دارن بدون در نظر گرفتن سن باید این مادران هم کیس آمنیوسنتز در نظر گرفته بشن. مصرف قرص‌های اسید فولیک به میزان 5 میلی گرم روزانه 3 ماه قبل از بارداری و تا هفته 12 بعد از بارداری این قدرت رو داره که بروز نقص طناب عصبی رو در جنین به میزان 50 الی 70% کاهش بده. در مورد آزمایشات غربالگری دابل که برای 3 ماهه اول هست، این آزمایش حساسیت 85% داره، بدین معنا که از 100 نوزاد مبتلا به تریزومی 13 18 و 21 میتونه 85 تاش رو به درستی تشخیص بده و غربالگری کوادر که مربوط به 3 ماهه دوم بعد از بارداری هست حساسیت 95% داره، بدین معنا که از هر 100 نوزاد مبتلا به تریزومی 13 18 و 21 میتونه 95 تا رو به درستی تشخیص بده و از تولد این نوزادان جلوگیری بکنه. سالان دولت و خانواده‌ها هزینه‌های سنگینی را صرف درمان بیماری‌های مادرزادی می‌کنند، در حالی که پیشگیری و استفاده از تست‌های تشخیصی بسیار ارزان‌تر خواهد بود. اما فقط پول نیست. داشتن فرزند بیمار و از دست دادن او اثر ویران کننده‌ای بر خانواده‌ها دارد. بنابراین سالانه طرح‌ها و برنامه‌هایی مانند غنیسازی اسید فولیک، افزایش سطح آگاهی و ریشه‌کنی سرخچه در دستور کار کشورها قرار می‌گیرد. در کشور ما نیز در سالهای اخیر پیشگیری از بیماری‌های مادرزادی جزو اولویت‌های سیستم سلامت قرار گرفته است. در مورد تابلوی وقوع و الگوی شیوع بیماری‌های مادرزادی و اپیدمیولوژی نقایص تولد اطلاع خیلی روشنی تا این اواخر در ایران وجود نداشت. از سال 1379 یک برنامه‌ای در شمال غرب کشور به عنوان پایلوت کشوری شروع شد که در این برنامه هدف این بود که اپیدمیولوژی و تابلوی وقوع این بیماری‌ها با توجه به دستورالعملی که سازمان بهداشت جهانی برای مراکز ثبت و رجیستری ناهنجاری مادرزادی ارائه کرده تأسیس بشه و این کار عملاً در سال 1381 شروع شد و در طی این سالها تونسته که در 3 سطح منطقه‌ای، ملی و بین المللی اقدامات قابل توجهی رو انجام بده.
در سطح منطقه‌ای به عنوان الگوی کشوری بیماری‌های مادرزادی نشون داده که شیوع این نقایص هنگام تولد 3 تا 5% در به اصطلاح جمعیت عمومی اتفاق میفته و بر اساس الگویی که ما از این برنامه پایلوت به دست آوردیم، از حدود 6 سال پیش وزارت بهداشت برنامه کشوری رو بر اساس نتایج برنامه پایلوت که اون هم بر مبنای الگوی سازمان بهداشت جهانی بود شروع کرده و داره اجرا میکنه. در سطح بین‌المللی هم خوشبختانه برنامه ما چون بر اساس گایدلاین ها و دستورالعمل های سازمان بهداشت جهانی بوده، الان ما عضو کشورهایی هستیم که یکی از اعضای تشکل کشورهایی هستیم که دارای رجیستری بیماری‌های مادرزادی هستند. خب این برنامه ضمن این که به اصطلاح الگوی وقوع بیماری ها رو نشون داده که در طی این نزدیک به 2 دهه این بیماری ها حدود 3 برابر در جمعیت افزایش پیدا کرده. این افزایش میتونه به اصطلاح بنا به دلایل واقعی اتیولوژیک باشه، میتونه بنا به دلایل ثبت بهتر و تشخیص به هنگام و بهتر بیماری ها باشه. و ما در طی این مدت باز برنامه رجیستری نشون داده که حدود 60% از بیماری‌های مادرزادی در هنگام تولد و قبل از اینکه از بیمارستان ترخیص بشند شناسایی و تشخیص داده نمیشند. نشون داده شده که از هر 3 بیماری مادرزادی که طبق قوانین جاری در کشور ایران میتونن اقدام به سقط درمانی بکنن، فقط 1 مورد موفق میشن که این اقدام رو به عنوان یکی از سطوح پیشگیری انجام بدن و همینطور این برنامه اقداماتی رو در مورد پیشگیری سطح اول به صورت گسترده شروع کرده و انجام دادن که شامل اجرای دوره‌های آموزشی و برنامه‌های مختلفی بوده که برای کارشناسان بهداشتی، برای کارشناسان بهزیستی و برای دوره‌های بازآموزی به اصطلاح در دانشگاه علوم پزشکی انجام گرفت. برنامه‌ای که اشاره شد که از سال عملاً 1381 شروع شده مستقر هست در دانشگاه علوم پزشکی تبریز و تحت عنوان برنامه ثبت، کنترل و پیشگیری از بیماری مادرزادی و تحت نام انگلیسی تبریز رجیستری آف کانجنیتال آنومالیز یا به صورت مخفف تروکا خونده میشه. این برنامه عضو کشوری از طرف کشور در چندین ارگان بین‌المللیه و در چند سال گذشته که چند سال اخیر که روز جهانی پیشگیری از بیماری‌های مادرزادی در 3 مارس در دنیا برنامه‌های مختلفی برگزار میشه، این برنامه تروکا هم به نمایندگی از ایران برنامه‌های متعددی رو اقدام میکنه و انجام میده برای حساس سازی، آگاهی دهی و توسعه روش‌های پیشگیری به خصوص پیشگیری سطح اول در سطح جمعیت. شاید اگر 100 سال پیش بود بسیاری از این دست بیماری ها برای مادران باردار کابوس محسوب می شد. اما دیگر این چنین نیست. بسیاری از مواردی که برشمردیم در لحظه تولد تشخیص داده شده و درمان از همان روز اول شروع می شود. اما هیچ درمانی جایگزینی برای پیشگیری نمی تواند باشد. شاید بتوان پول را برگرداند، اما سلامت و عمر از دست رفته ناشی از افسردگی و استرس را نمی توان برگرداند. عوامل خطری که برشمردیم قابل پیشگیری هستند و تست های تشخیصی پیش از بارداری در بسیاری از مراکز قابل انجام است. مراجعه منظم به پزشک و رعایت توصیه های او در دوره بارداری بسیار حائز اهمیت است. به خاطر داشته باشید مسئولیتی که در قبال پدر و مادر نامیده شدن بر گردنتان خواهد بود فراتر از کلمه آنهاست. آگاهانه تصمیم بگیرید
و آگاهانه عمل کنید.